آها، این جالب شد. چرا این همه من خودم کشتم یوتیوبم به مانتیزیشن برسه، بعد که رسید به مانتیزیشن، بعد از یه مدت چی و من فهمیدم که آپلودم رو توی یوتیوب فارسی متوقف کردم. نه اینکه بگم ول کردم، متوقف کردم، کمتر کردم و یهو سر از اصلا یه مسیر دیگه در بردم، یوتیوب انگلیسی خارج از ایران رفتم. اصلا چی شد، چجوری شد، چی فهمیدم. این ویدیو چیزی رو بهت میگه که اولا که امیدوار بودم یه نفر روزمو بگه، دوم که زندگی تو از این رو به اون رو میکنه. میخوای ببین، میخوای نبین. قضیه چیه؟ بعد از اینکه این اتفاق افتاد، مانتیزیشن اتفاق افتاد، من یه چیزی رو فهمیدم که نمیدونستم. و معمولا ما وقتی چشممون به یه هدفیه میگیم وای یعنی میشه من برسم به اون قله، بعد میرسی میبینی یه چیز دیگه است، اصلا یه دنیای دیگه دری به رود میشه. چیزی که من فهمیدم اینه که هر چنل یوتیوبی به هر زبون خاصی که باشه، زبون خاص یعنی حالا فرانسه، ایتالیایی، هرچی، یعنی تو داری برای یه مردم مشخصی که به یه زبون مشخصی صحبت میکنن توی محتوا میکنی. خب یعنی چی؟ یعنی سقف رشدت میشه آدمایی که به اون زبون صحبت میکنن. یعنی تو در نهایت خودتو بکشی، میزان ویویی که میگیری مربوط میشه به اون جامعه‌ای که اون زبون رو صحبت میکنن. حالا این وسط ممکن بگی که خب ترانه زیرنویس میذارم، فلان میذارم. حتی الان یوتیوب یه قابلیت جدیدی اعلام کرده، اونم دوبله است، که مثلا به زبونی که تولید میکنی دوبله روش میذارن و کسای دیگه میبینن. برای ویدیوهای سرگرمی حتی شاید جواب بده کمی، اما به طور کل جواب نمیده. حالا چرا جواب نمیده؟ ببین من وقتی الان دارم با تو حرف میزنم، با توجه به فرهنگ ایران، با توجه به شناختی که از فرهنگ خودمون دارم، در اون سازمانی صحبت میکنم. خب الان اینو من دوبلش کنم، اون کاری که باید میکنه توی اون مخاطبی که دوبله شده؟ نه دیگه. چرا اون مخاطب ارتباط نمیگیره با این سبکی که من الان دارم در اون سازمانی با تو صحبت میکنم؟ با هر مخاطبی، با هر مخاطب هدفی توی محتوا تو با زبون خودش صحبت میکنی. خب این اصلا یه اصل مارکتینگه که میای میشناسی آقا من اصلا به کیا میخوام کارمو معرفی بکنم، با کیا کار دارم، به زبون خودشون باهاشون حرف بزنم. الان جوری که من یه موضوع مشخص رو توی یوتیوب فارسیم ارائه میدم با جوری که توی یوتیوب انگلیسی ارائه میدم باید فرق بکنه. یعنی جوری که یه مطلب رو با مثال هایی که توضیح میدم و ساندویچ میکنم، تحویل میدم، اینجا فرق میکنه، اونجا هم فرق میکنه. پس اصلا چنین تئوری رده. تو سقفت وقتی که به یه زبونی صحبت میکنی، با یه مخاطبی صحبت میکنی، سقفت همونه، پایینه. حالا اینجا رو گوش کن. یه سری خطراتی هست که همه جوامع رو تهدید میکنه، تغییرات و خطرات اجتماعی، اقتصادی، سیاسی. وقتی که تو داری به یه زبونی صحبت میکنی، آقا اصلا بگیم ایتالیایی، اگر یه اتفاقی تو اجتماع، اقتصاد یا هر جوری تو اون کشور، تو اون جامعه بیفته، کسب و کار تو تحت تاثیر قرار میگیره و این خطرش خیلی بیشتر از اینه که اتفاقات جهانی بیفته. چون توی یه کشور، مخصوصا کشورهای داستانداری مثل ما که دیگه اصلا اون جلو علمدار کشورهای داستانداری، وقتی که کشور دائم زیرش زلزله است که یه اتفاقی از یه وری شب میخوابی صبح بلند میشه اتفاق میفته، خب تو اصلا کلا رو ویبری، رو چی حساب کردی که بهت درآمد ثابت بده؟ حالا اینا که نیست فقط. وایسا. کشور ما، کشور عزیز ایران، به خاطر اینکه ما تحریم هستیم، ما شرایط مضاعف، ما همیشه شرایط مضاعف بر دیگران داریم. تحریمیم. ویدیوهای ما میگیره، ما یوتیوبرهای فارسی زبون خونه رو آبه. حالا چرا؟ ببین ویوهایی که شناسایی میشن از ایرانن، یعنی آی پی اون وی پی ان لو میره که آقا اینا از ایرانن، هیچ پولی بابتشون من نمیگیرم.
تو آمار من فکر کنم نزدیک 18-19% ویوها داره لو میره که از ایرانه. یعنی من بابت 18-19% ویوها اصلا هیچ درآمدی نمیگیرم. میمونه باقی ویوها که بابتشون دارم درآمد میگیرم. حالا اینو گوش کن. باقی ویوها با وی پی اینه. درسته؟ شما وی پی این میزنید. وی پی این هایی که حالا چفت و بست داره لو نمیره. مثلا میخوره آقا ویو از آمریکاست، ویو از نمیدونم آلمان، این وره اون وره، و من بابت اون ویوه بر حسب نرخ اون کشور، آمریکا فلان بیسار، بر حسب نرخ اون کشور به من درآمد میده. اگر یوتیوب از حالت فیلترینگ در بیاد و ما دیگه فیلتر نباشیم و آدما بدون فیلتر شکن بیان ویدیوی منو ببینن، همه ویوها میخوره از ایران. یعنی تو همین شرایط فعلی کشور اگر رفع فیلتر بشه یوتیوب، تمام یوتیوبرهای فارسی به خاک سیاه نشستن. این به کنار. به فرض بگیریم تحریما برداشته بشه، یعنی این قانون که یوتیوب برشه گفته آقا من بابت ویوهای فارسی زبون اصلا هیچ پولی نمیدم به خاطر تحریم، این قانون هم نبود، پول به ما میداد. حالا قانون این که نرخ تبلیغات رو تعیین میکنن، تبلیغات چیا؟ که میگن یوتیوب جان بیا تبلیغات منو مثلا به آدما نشون بده. خب اون نرخ تبلیغاته بر اساس هر کشور متفاوته. چی تعیین کنندشه؟ توان اقتصادی اون آدمای اون کشور. مثلا توان اقتصادی عرب زبون ها بالاست، اینا پول بیشتری تبلیغات چیا خرج میکنن تا تبلیغشون مثلا به عرب زبون ها نشون داده بشه. چرا؟ چون وقتی توان اقتصادیشون بالاست یعنی خرج میکنن، پس یعنی بازده مالی داره واسهشون. اما یه کشوری مثل هند با اینکه جمعیت زیادی داره، خب به صرف هست، یه جمعیت خیلی زیادیه بخوان تبلیغات بکنن، اما صرف اقتصادی نداره چون توان اقتصادیشون پایینه و اگر تبلیغی میبینن درصد خیلی کمی ازشون شرایط مالی اینو دارن که برن بخرن هر چیزی که حالا اون تبلیغات داره نشون میده. بنابراین چیزی که گفتم، کشور ما حتی اگر قضیه تحریم هم نباشه، یه کشور معمولی بودیم مثل همه آدمای دیگه سطح جهان، بازم درآمد یوتیوبرهای فارسی نزدیک به 0 یا 1/3 بود. چرا؟ چون اولا تعداد فارسی زبون ها خیلی کمه، دوما اون نرخه که بهت گفتم تبلیغات چیا میدن، اون نرخه برای ما خیلی پایینه، پول کمی میدن، چون فارسی زبون ها براشون ارزش و صرفه اقتصادی ندارن، چون توان اقتصادی پایینی دارن و توان خرید بالایی ندارن و ارزش اقتصادی پایینی دارن. در نتیجه درآمد تمام یوتیوبرهای فارسی زبون باز با خاک یکسان میشه. خلاصه امر، واقعیتی که هست و خیلی از یوتیوبرهای فارسی زبون اینو نمیبینن اینه: یوتیوب فارسی خونه رو آبه. یعنی هر آن اگر داخلی فیلترینگ برداشته شه اصلا یهود تمام تو مردی تمام شد. اگر بگیم که به خوبی اتفاق بیفته، اصلا بگیم شرایط کشور گل و بلبل و سنبل بشه، همه چی به حالت اولیه برگرده و ما بشیم یه کشور عادی، باز هم مردیم تمام. چرا؟ چون کشور عادی هم بشیم طبق قانون عادی با همون رفتار میکنن دیگه، وی پی این این وسط نیست و اتفاقی که گفتم میفته. یعنی در هر صورت تو داری اگر روی یوتیوب فارسی برای یه هدف بلند مدت زندگیت حساب میکنی، خونه رو آب داری میسازی. حالا الان تو فرض کن 2 تصمیم جلوی روی ترانه است. ترانه خانومی که هدفش چیه؟ هدفش اینه که یه سبک زندگی توی یه مکان مشخص تو ذهنشه و میخواد قدم به قدم برسه به اون سبک زندگی مشخصی که تو ذهنشه و فکر میکنه که اول باید مثلا یوتیوب فارسی به درآمد برسه، به یه درآمدی برسه که بتونه زندگی منو ساپورت کنه، بعد برم از ایران بتونم برم بیرون، بعد بتونم حالا ذره ذره اون زندگی رو بسازم. این اون ترانه گذشته است که داشت این فکر رو میکرد. حالا فرض کن که این ترانه الان رسیده به مانتیزیشن، یعنی ترانه اومد توی مانتیزیشن.
فهمید این قضیه رو. توی یوتیوب فارسی حالا چیکار دارن میکنن آدما به خاطر اینکه این اتفاق نیفته، درآمده رو تا حد ممکن بیارن بالا؟ با علم به اینکه سقف یوتیوب فارسی پایینه و تعداد بیننده ها پایینه، تو اگر بخوای درآمد تو ببری بالا باید تعداد آپلود تو ببری بالا. توی یوتیوب فارسی میان مثلا آپلود روزانه میکنن، آقا هر چی که هست میسازن فقط روزانه اون ویوه اتفاق بیفته. تعداد آپلودی که چنل های فارسی میکنن در مقایسه با تعداد آپلودی که مثلا یه چنل انگلیسی میکنه بیشتره، درآمدشون یا هم راستاست یا پایین تره. یعنی این اتفاقی که الان تو یوتیوب فارسی الان داره اتفاق میفته. حالا ترانه‌ای که رسید به این نقطه اینو فهمید، 2 تا راه داره. تویی که الان اینجا نشستی داری منو گوش میدی، الان تو این نقطه 2 تا راه داری. یا یوتیوب فارسی رو که الان اصلا تو نقطه مانتیزیشنت هستی، مانتایز شدی، پول داری میگیری، اینجوری ادامه بدی که آپلود روزانه بکنی، این سقفه رو بتونی تا ماکسیموم حالتی که میتونی ببری بالا، آپلود روزانه. و این ریسک رو به جون بخری که هر آن اگر یوتیوب رفع فیلتر بشه توسط کشور خودمون، رفع تحریم بشیم توسط جامعه جهانی، تمام تو و کسب و کارت و تمام سالهایی که خون گریه کردی و اشک ریختی تا به این نقطه برسی، دان مردی، سقوط کامل. یا بیای انتخاب بکنی که آقا هدفی که من مثلا دارم واسه من، خب این اگه صبر کن، این ممکنه در راستای هدفت باشه و بگی که آره اشکال نداره چون من درآمدم از چندین جاست، حالا یوتیوبم کنارش دارم، اب نداره من انجام میدم. ولی یه وقتی هست تو مثل منی، تو داری فکر میکنی که آقا من اجازه بده، من میخوام درآمد اصلیم از درآمد غایبی باشه که مثلا از مخاطب یوتیوب هم یا این ورم فروش پکیج هم و اینا به دست میارم. وقتی اون داستان، خب این اصلا منطقی نیست دیگه. خب راه دیگه چی میشه؟ راه دیگه فدا کردن رضایت زمان حال برای رسیدن به رضایت بزرگتر آینده. که خب ترانه خانم به جای اینکه هر روز آپلود بکنه که این سقف درآمد رو رشد بده به بالاترین سقف ممکن، اومد گفت آقا نه، من اصلا از اولی که این کار رو شروع کردم واسه این بود که دغدغه فکری نداشته باشم. خب من الان با ترس این که یه چشم به اخبار هر روز صبح که پا میشم، یه چشم به برنامه خودم، نمیدونم ترس از این داشته باشم که آقا اتفاق خاصی داره میفته تو کشور یا نمیفته، یا برنامه و چمچارهای خودم پیش ببرم. وقتی که این وضعیت، خب این اصلا خلاف اون چیزیه که من میخواستم. حالا اینجا رو گوش کن، هدف ما اشتباه اینه، ما فکر کنیم هدفمون اون درآمده است، یعنی من برسم به فلان درآمده دیگه خیالم راحته. نیست. اینکه تو چجوری اون درآمده رو به دست میاری مهمتره. چون تو اصلا بگو الان 100 میلیون داری در میاری، وقتی تنت داره همش میلرزه به خاطر اینکه یه چشت به اخباره که چه اتفاقی میفته، یه چشت به برنامه هات، خب چجوری میخوای اون آرامش مالی، اون آرامش زندگی که از اولش به خاطرش کارو شروع کردی داشته باشی و بهش برسی؟ منظورمو نمیدونم دارم درست میرسونم یا نه، ولی یه 2 تا 4 تا بکنی منظورم متوجه میشی. پس میمونه چه راهی؟ میمونه این راه که آقا این مسیر غلطه، حالا باید شجاعت اینو داشته باشی ترانه خانم، شجاعت اینو داشته باشی که مسیر رو اصلاح بکنه. یه چیزی رو من خیلی بهتون گفتم که زمانی که میفهمی مسیر رو اشتباه رفتی یا یه اشتباهی کردی، اشکال نداره، و همون لحظه درستش بکن. من سر خوشحالی فروشی بهتون گفتم، آنلاین شاپ لباسم، که بهتون گفتم آقا بهش رسیدم، به موفقیت چندین برابرش رسیدم و فهمیدم که این داره منو گره میزنه به این موقعیت جغرافیایی. بعد من فکر میکردم خب این میرسه به موفقیت، بعد من اینو میسپارم به یکی، میرم خارج از ایران زندگی میکنم. خب اون موقع بر اساس اطلاعات اون زمان فکر میکردم، من بنده خدا فکر میکردم که این اتفاق میفته، ولی بعدا که فهمیدم اتفاق نمیفته، خب دیگه حماقت اگه ادامه بدم.
اولش به خاطر اطلاعات نداشتن فکر میکردم، بعدش که اطلاعات داشتم اگه با اطلاعات داشته ادامه بدی که میشه حماقت. میای اصلاحش میکنی. پس مسیری که من رفتم این بود که خب حالا من به جای این قضیه که هی موش بود و گربه بود و دنبال آرامش مالی و ثبات کسب و کار و تن لرزه این که الان چه اتفاق میفته، من باید برم سمت یه مسیر دیگه ای. حالا با توجه به اطلاعاتی که تو اون زمان داری میای مسیر رو مشخص میکنی که حالا اگه این نه پس چی؟ اینجا مهم میشه. ببین چی شد اینجا. من یه تئوری رو رسیده بودم بهش برای حل یه مشکل بزرگ شما در هممون. مشکل بزرگ چیه؟ من تو ویدیوهای آنلاین شاپ بهتون توضیح دادم وقتی که کسب و کار خودت رو شروع میکنی از صفر، اوایلش هیچ درآمدی تو نداری و این یه مشکل خیلی بزرگه. تو تا یه سال و نیم درآمدی نداری و دقیقاً همین این عامل باعث میشه که خیلی‌ها شروع میکنن کسب و کارشون رو بعد نیمه ولش میکنن، به خاطر اینکه خب باید کسب درآمد داشته باشی بتونی ادامهش بدی. من به یه راه حلی برای این قضیه رسیده بودم که این راه حل حاصل تمام این 10 سالیه که من جوریدم راه اندازی بیزینس رو، چه از نظر علم تئوری، علمی که تو دانشگاه بهم دادن، علمی که بعدش خودم کسب کردم، علم تجربی که خودم تو کار کسب کردم، علم تجربی که با مشاوره هایی که دادم، با پکیجایی که فروختم از رو شما در اومد. همه اونا رو بریز تو قالب یه هم بزن، یه تئوری اومد بیرون، تئوری ترانه ساخته برای حل یه مشکل بزرگ تو این قضیه، مشکلی که همتون داشتین و دلیل اینه که هممون میایم کسب کار خودمون رو ول میکنیم و نیمه رها میکنیم. حالا اون تئوری چی بود؟ دارم میگم تئوری یعنی توی عمل هنوز انجامش ندادم. توی نقطه‌ای که دارم الان بهت میگم، یعنی تو همین نقطه‌ای که اینجا هستم هنوز این تصمیم رو نگرفتم. تئوری اینه که تو برای اینکه از یه جایی که ثبات داری، یه جایی که جاپات محکمه، جامپ کنی به یه جایی که اصلا نمیدونی چیه، فقط میدونی که آقا من اینو نمیخوام، مثلا الان کارمندی دارم حالم خوب نیست نمیخوامش، میخوام برم کسب و کار خودم رو راه بندازم، اما این برات واضح نیست که چجوری اصلا میخوای انجامش بدی. یه فیلد جدیده، همه چی باید مارکتینگ یاد بگیری، حالا من چه جنسی بیارم، حالا چی کار بکنم، میخوام آموزش بدم پکیجامو بفروشم، حالا چجوری ویدیو درست کنم، چیکار کنم، اینا. خب یعنی وارد یه دنیای جدیدی میشی که همه چیش جدیده. یه عصا لازم داری که بهت کمک کنه از اینجا این جامپ رو بزنی اینجا. اون عصا بهت چه کمکی میکنه؟ بهت کمک میکنه که تو اون بازه خاکخوری اولیه که داره، چه آنلاین شاپ، چه یوتیوب، چه هر نوع بیزینسی، فروش کالا، فروش خدمات، هر چی، بتونی گلیم تو از آب بکشی بیرون، بتونی اون درآمده وجود داشته باشه. اینجا رو گوش کن. بدون اینکه زمان تو هدر بده، بدون اینکه بی ربط به رشد این کار جدید تو، این فضای جدیدی که داری توش پا میذاری باشه، بدون همه اینا کمکت کنه این جامپر رو بزنی. و این مشکل بزرگی که تا یه سال و نیم، 2 سال وقتی یه کاری رو شروع میکنی درآمد نداری و باعث سردرگمیت میشه و باعث میشه ادامه ندی و حل بکنی برای همیشه. این راه حل اینه که مهارت استراتژی محتوا و مهارت تولید محتوا، مهارت برندینگ و مارکتینگ رو توی سطح عملی، اینش مهمه. ببین تو الان سرچ بکنی توی سطح تئوری، از چت جی پی تی بپرسی توی سطح تئوری اینور اونور بهت میگه خب برای برندسازی این کار بکن، برای تولید محتوا این کار بکن، خانمی که میخوای آنلاین شاپ بزنی، خانمی که میخوای، آقایی که میخوای نمیدونم خدماتتو بفروشی، پکیجتو بفروشی. تو عمل وقتی تو میخوای از صفر مارکتو بگیری فرق میکنه داستان.
این گپ بین تئوری و عمل چجوری باید گرفته بشه؟ این آموزش قرار بود قبل از اصلا اومدن من، این آموزش قرار بود ضبط بشه و برای آنلاین شاپ ها این راه حل ارائه بشه که آقا شما دیگه لازم نیست جز جگر بزنید تا این اتفاق بیفته. با این روشی که بهتون میگم، همزمان با اینکه کسب و کار خودتون رو دارین میسازین، میتونید کنارش این کار رو برای کسب و کارهای دیگه انجام بدین. یعنی کار برندینگ و تولید محتوا و استراتژی رو یاد بگیرین، به صورت فریلنسری برای جاهای دیگه انجام بدین، همزمان با اینکه مهارت خودتون بیشتر میشه برای اینکه رو کسب و کار خودتون پیاده سازی بکنید، پولم بگیرید. یعنی یه جوری که انگار داری خودت و مهارتت رشد میکنی، کسب و کارت هم رشد میکنه، به خاطری که تو داری تمرین میکنی. به جای اینکه تنها موش آزمایشگاهی کسب و کار خودت باشه، موش آزمایشگاهی تو هم کسب و کار خودته، هم کسب و کارهای دیگران که داری روش پیاده سازی میکنی. و دانش تو چیه؟ عصای تو چیه؟ این که این مهارت رو عملی بهت یاد دادم. یعنی همونجور که تو پکیج استراتژی محتوای آنلاین شاپ بهتون عملی یاد دادم، اینم همون عملی، دقیقاً تصویر چی، فلان چی، برمان چی، عملی. این برنامه بود. بعد که این اتفاق افتاد و من فهمیدم باید راهمو تغییر بدم، اومدم دیدم که یه شباهتی وجود داره بین این چیزی که من کشف کردم و شرایط فعلی من. حالا اینجا جالب میشه. شرایط فعلی من چی بود؟ من یه پایگاه به ثبات رسیده داشتم، یعنی درآمدم از فروش پکیجا به ثبات رسیده، یوتیوبم به درآمد رسیده و من هر چقدر بیشتر آپلود کنم بیشترم درآمد دارم و اصلا همه چی گل و بلبل. این ثبات. حالا تو میخوای این ثبات رو ول کنی و بری روی یه چیز بی ثبات. دیدی شبیه به همون شد کار کارمندی. ثبات، تو درآمدت به جای، اینت به جای، اونت به جای، ولی به خاطر اینکه همراه با آیندت نیست میخوای ول کنی بری بیزینس خودت رو راه بندازی. درسته؟ دقیقا شبیه همون نیست؟ خب شرایط من تو نقطه یه لحظه دیدم این که شبیه همونه. بعد گفتم خب ترانه خانم، شمایی که میخوای اینو آموزش بدی، این تئوری رو که میخوای عملی بکنی، بیا توی عمل خودت الان روی این شرایط خودت پیاده بکن و این تغییر مارکت، تغییر نوع کسب و کاری که میخوای داشته باشی رو قشنگ تست بکن با این عصایی که خودت میخوای نسخه‌شو بپیچی برای آدمیزادهای دیگه، آدمهای دیگه. حالا من چیکار کردم؟ اومدم گفتم باشه. قضیه مثل چیه؟ مثل رضا شاه که میگن پل ورسکو سازندش ساخت. رضا شاه گفت برو زیرش خودت با خانوادت بساز، بخواب. اولین قطار که رد میشه خودت و خانوادت زیرش باشین. دقیقا من خودم نشستم خوابیدم زیر پل ورسک زندگی خودم و خواستم این تئوری رو تو عمل اثبات کنم و تو عمل تکمیلش کنم که بعد تحویل شما بدم. حالا چی شد نتیجهش؟ چیزی که فهمیدم اینه که نه تنها این تئوری جواب میده، بلکه اصلا روش درستش اینه که این کار بکنید. اصلا ما چرا زجر میکشیدیم اون موقعی که من زجر میکشیدم، درآمدی نداشتم. خب باید اون خایخوری اولیه کسب و کار طی بشه تا تو به درآمد برسی و هزار و یک حرف از این ور که میشنوی، هیچ خودت هی با مغز خودت کلنجار میری. ببین مغز ما نتیجه براش مهمه، نمیفهمه. تو میگی که خب ببین تو الان بخور نون و تره، بعدا میخوری، نمیفهمه، میزنه خودش رو در و دیوار زمین. بعد تو مسیر رشد کسب و کارت اگه قرار مثلا 1 ساله طی بشه، تو 3 سال درگیرشی، به خاطر اینکه هی مغزه رو باید بگیری بکشی. حالا تو بیا، حالا بیا، نه الان درست میشه، الان به مانتیزیشن میرسی، الان دیگه درآمد تو میگیری. این کار رو من کردم. حالا اصلا نقطه قبل از این که این کار رو بکنم چجوری اتفاق افتاد؟ اومدیم گفتیم که اون هدفی که داری ترانه خانم، میخوای تو توش پا بذاری، یه سبک زندگی، یه حسه که تو میخوای بهش برسی. و اون چیه؟
آسایش مالی از ثبات منبع درآمد مالی که داری، لذت بردن از کاری که داری میکنی و در نهایت هم این که مخاطب جهانی باشه. همه اینا یه عالمه فاکتور لیسته که من داشتم. گفتم خب الان باید برای این کار چیکار بکنی؟ اینجا مغز همیشه برای فرار از بزرگترین ترسش میاد تو رو اینجوری دور میزنه، دور سرش به سمت این ور اون ور تا اون کاری که ازش خیلی میترسه رو نکنه. خب ببین یه سری چیزا خیلی خارج از منطقه هم نمونه. این که مثلا من برم خارج از ایران زندگی بکنم، خیلی خارج از منطقه همینه، خیلی بزرگه. خب مغز ترانه خوش رو به در و دیوار میزنه که این اتفاق نیفته. میاد به دروغ مثلا میگه چی؟ میگه خب تو یوتیوب فارسیت مثلا به درآمد برسه، اینجوری بشه، بعد اون اتفاق بیفته. حالا نه، نشد یوتیوب فارسی، حالا تو از همون ایران یوتیوب انگلیسی تو بساز، به درآمد که رسید به فلان قدر بعد از ایران میری. این غلطه. یه علامت سوال که روش بذاری میفهمی که نه، فقط داری بهونه میخری برای خودت که اون کار نهایه رو نکنی. توی این نقطه که جامپ میخواد اتفاق بیفته، زمان میبره تا تو با بازی‌های مغزت پیش میری و آخر سر میفهمی که از این گذشتی رو به رو، فیس تو فیس بزرگترین ترست آخر سر وایسادی. یه صخره رو در نظر بگیر، تو اینجا وایسادی، فرض کن گرگا هم اینجا وایسادن، اون لحظه تهشه، انتهاشه و اون لحظه است که میفهمی از اول من باید اصلا این کارا رو میکردم. یعنی بزرگترین ترسم اینه که برم از ایران، این بزرگترین ترس رو باید باش روبرو بشم و انجام بدم و اصلا کلید همه ماجرا اینه. هر چقدر بخوای رادر رو درست بکنی نمیشه، باید با ترس مواجه بشی. این اتفاقی کی میفته؟ این اتفاق زمانی میفته که تو از شرایط فعلیت با همه سلولای وجودیت متنفر میشی. یعنی انگار 100% زندگیت، 100% مغزت از اون شرایط و زندگی که داره متنفره. ترس از یک روز دیگه، 2 روز دیگه تو اون زندگی بودن غلبه میکنه به ترس از پریدن. دیگه گرگا دارن میخورنت، تو میگی آقا بذار بپرم، یه درختی، یه شاخه‌ای، حالا یه آبی اون زیر شاید باشه، من نجات پیدا کنم دیگه. منطقش این مدلی میشه. با این قضیه من این کارو کردم. اون جامپر رو بعد از اینکه همه راه ها رو مغز من کشوند، منو برد خب حالا یوتیوب انگلیسی و از ایران راه بنداز، اینجوری کنم اونجوری کنم. جامپر آقا زدم به واسطه همون چیزی که فقط 60% مطمئن بودم که جواب میده، چون تئوری بود. علم تئوری هیچ وقت شبیه به عمل نیست. وقتی تو وارد عمل میشی داستان متفاوت میشه. جامپر رو زدم، 7 ماه از اون جامپ میگذره، تمام این 7 ماه بیاد. این کاغذ از قبل از این بود، من از می اومدم، ولی اون 3 ماه اول انقدر شرایط بد بود که اصلا اینجا اون 3 ماه اول رو نمیبینیم. اصلا نمیتونستم بخوام نگاهشون کنم تو تقویم. این روزایی که داریم میبینی همینجوری تیک خورده اصلا به راحتی نخورده تا الانی که رسیده به 25 دسامبر. و توی همه اینا من توی هر ماه اینجا باید نشون بدم، توی همه این ماه ها مشخص کرده بودم که توی هر ماه به چه لولی میرسه کار. حالا این بر اساس همون دانش کسب و کار و بیزینس اتفاق میفته که تو متوجه میشی که خب وقتی که میخوای یه صفری رو شروع بکنی، از 0 چه مراحلی رو باید بگذرونی، اول چی میشه، بعد چی میشه، بعد چی میشه، بعد چی میشه. اینا همه بگم دست به دست هم داد. تمام دانشی که میخوام توی این آموزش جدید، پکیج جدید به شما یاد بدم، تمام اونو دست به دست هم داد، شد حاصلش 7 ماه خون جگر من و تکمیل این علم تئوری
با تجربه عملی که بعد بیام به شما آموزشش بدم. حالا اینا به کنار، راجع به اون آموزش بعداً تو ویدیوهای دیگه صحبت میکنم باهاتون، یا تو کامنت اگر سوالی دارین بگین جواب میدم. الان تو مرحله پیش فروشه. یه چیز خیلی مهم رو میخوام بگم. ببین، ما فکر میکنیم که ظاهر یه موفقیتی رو وقتی بهش میرسیم باید حفظ بکنیم و اگر مثلا حالمون توش خوب نیست، داره تنم میلرزه از اینکه وای نکنه مثلا ترانه‌ای که یوتیوب فارسیش به درآمد رسیده، همه دارن میگن چه خوب فلان، فلان، آفرین، بهمان، توی اون نقطه ترانه فکر کنه که نباید تغییر ایجاد بکنه، با همینو باید حفظ بکنه، الان آفرینه رو گرفته، الان همه چی اوکی شده. این بزرگترین تله‌ایه که شاید اون لحظه کارو در بیاره، تو متوجهش نشی. وقتی که هدفها رو کوتاه مدت بر اساس ایگو میچینی، بر اساس اینکه ظاهر رو حفظ کنی میچینی. که ایگو یعنی هر هدفی که به هدف رسیدن به پول، شهرت، قدرت انجام بشه برای ایگوه. وقتی که این پوسته رو میخوای حفظ بکنی و کار درست رو نمی کنی، شاید اون لحظه قصر در بری، اما چند سال بعد، 1 سال بعد، 2 سال بعد، با مغز میای زمین و تمام اون ایگو و اوهانوتولوپی که ساختی که آقا دیدی من یوتیوبم به درآمد رسید، زمانی که یکی از اون اتفاقاتی که بهت گفتم بیفته، با خاک یکسان بشی، اون وقت میفهمی که تو با خاک یکسان شدی، تمام اون بالا بودنه اومده پایین و تو الان زمان نداری که دوباره از صفر شروع بکنی. زمان مهمترین چیزیه که وقتی تو داری زندگی آینده‌تو میسازی برات مهمه. کاری که تو الان توی 20 خورده سالگی، 30 سالگی، 40 سالگی میتونی بکنی، توی 50 60 سالگی سخت‌تر انجام میشه. هر کاری که داری میکنی فقط یه ذره بین وردار، نگاه بکن، ببین اون شرایطی که الان داری همونیه که میخوای. پول، حرف مردم، قدرت، اینا رو یه دقیقه بذار کنار. پولو بذار کنار، دارم میگم پولو بذار کنار. من به درآمد رسیده بود یوتیوبم، گذاشتم کنار و این تصمیم رو گرفتم. و وقتی که اومدم اینجا، نه تنها چندین برابر اون پول رو تونستم در بیارم با همین تکنیک و همین تئوری که تو عملیات گرفتم و به شما میخوام یاد بدم، نه تنها چندین برابر اونو تونستم در بیارم، بلکه تونستم زندگی رو که فکر میکردم اول باید به پول برسی بعد اون زندگی رو زندگی کنی، تونستم اون زندگی رو همزمان با همه اون چالش ها، همزمان با همه این بدبختی هایی که دارم بهت میگم، اون زندگی رو زندگی بکنم. یه چیزی رو خیلی خودمونی بگم، وقتی منو میبینی الان جلو دوربین، نمیدونم مشهوده یا نه، توی اطرافیان و دوستا و فامیل و اطرافیان خودم خیلی مشهوده. همه چیه من فرق کرده، حال من، روح من، لبخند من، همش فرق کرده. این حاصل پولدار شدن نیست، نه، من هنوز دارم میسازم، هنوز به اون. تو وقتی که یه زندگی مثلا خارج از ایران میسازی، درسته به نسبت ایران درآمده چندین برابره، ولی بر اساس زندگی که اونجا داری، رو همون زندگی دیگه. یعنی من الان دارم هنوز میسازم اون بیس و اون پایه‌ای که باید بسازم، و 6-7 ماه خیلی کمه واسه این که بگم من پولدار عالم شدم یا مثلا فلان. حالت تغییر میکنه و این اتفاقی که داری میبینی، این لبخنده، این اگر تغییری تو من حس میکنی، این به خاطر پول اتفاق نیفتاد. پدر من در اومده تو این 6-7 ماه بدون هیچ سرمایه‌ای، بدون هیچ چیزی، من پا شدم اومدم، فقط با 2 دستی چسبیدم به اون تئوری که میدونستم جواب میده و میخواستم به شما یاد بدم. زیر پل ورسک خوابیدم، زیر پلی که خودم نقششو کشیدم خوابیدم.
شاید یه جوری نمیدونم بهت کمک بکنه کوتاه نبینی، الانو نبینی، هر نقطه‌ای که میرسی یه ذره بین بگیری، 2 قدم آیندهشو ببینی و ببینی که چه تصمیمی میخوای بگیری. امیدوارم که این ویدیو کمکتون کرده باشه. دوست دارم بیشتر بیام باهاتون صحبت کنم، شاید ویدیوهای ساده تر مثل همین با ادیت کمتر با یه برنامه خلاصه بچینم که بتونم بیشتر باهاتون حرف بزنم. اما آپلودای یوتیوب به انگلیسیم بیشتر خواهد بود، به خاطر اینکه اون قراره بیاد بالا دیگه، مثلا هدف اصلی اونه. اونور بیاین، در خدمتتون هستم. اینورم گهگاهی میام همینجور خودمونی با هم حرف بزنیم، حال میده ها. خدا